تو این ویدیو خواستم تعدادی از آمیتیس های موجود تو بازار قیمت جهانی، یعنی که ارزش دلاری آمیتیس چقدر هست، حالا از بیشترین مقدار تا کمترین مقدار توضیح بدم. خیلی از عزیزا دنبال ارزش دلاری یا حالا ریالی سنگ ها و شهاب سنگ ها هستن که فعلا چند تا از سنگ های قیمتی و نیمه قیمتی ارزششون رو بهتون معرفی میکنیم و نشون میدیم تا جایی که میشه. هر ویدیو در مورد یه سنگه. فعلا این ویدیو در مورد آمیتیسه. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. در قسمت بالا دسته‌بندی کرده نمونه ها: آمیتیس صورتی، شانگان، خلیج تاندر، اوروگوئه، کوارتز کاکتوس، شرون، آمیتیس لاس وگاس و بیشترین قیمت که 27500 دلار تا $2. اولین قطعه رو باز میکنیم. آمیتیس در کل نوعی کوارتز معدنیه که رنگ بنفش داره. اگر دقت کنید اینجا عکسش گذاشته، ببینید شکل خودش خیلی زیبا و در 5 نقطه برش خورده برای اینکه داخل سنگ مشخص بشه. نمای نزدیکتر. بلورهای کوارتز مشخصه که ساختار 6 ضلعی داره و درخشش شیشه‌ای و رنگ بنفش کمرنگ تا رنگ بنفش پررنگ هم وجود داره. رنگ بنفش هم به خاطر که مواد معدنی مثل آهن هستش. یا آمیتیس و کلسیته که کریستال های کوارتز هم درونش قرار داره که ارزشش 25,575. مکان استخراجش هم اوروگوئه، ارزش هم 54 اینچ، ارتفاع 33 اینچ، ضخامت 30 اینچ، ارتفاع از روی پایه 59 اینچ. که توضیحاتی هم در مورد خود آمیتیس اینجا گفته. بلورا به شکل 6 ضلعی به وجود میاد بیشترش و رنگ بلورها از تیره تا حالا روشن، بنفش روشن وجود داره که هرچی تیره تر ارزش بیشتری هم داره. هرچی رنگ بنفشش بیشتر باشه ارزشش بیشتر و هرچی کمتر هم باشه ارزش اون آمیتیس پایین تره. و اینکه به عنوان سنگ قیمتی تا نیمه قیمتی در نظر گرفته میشه و بزرگترین ژئود آمیتیسی هم که تا حالا کشف شده 13 تن بوده و فعلا تو موزه شاندونگ چین نگهداری میشه که 3 متر طول داشته و 1.8 هم عرض و 2.2 متر هم ارتفاع. البته رکورد برای قبلا بوده و رکوردهای جدیدی هم وجود داره که یکی از بزرگترین ژئودهای آمیتیس که تا الان یافت شده 20 تن یا 20,000 کیلو وزن داشته. اینم جایی که استخراج میشه. آمیتیس تو اوروگوئه سنگ‌های آتشفشانی استخراج میشه و اینم دوباره محلش و اینم موارد مرتبط با این سنگ که قیمت‌های مختلفی هم داره. مثلا این نمونه گفته ژئود آمیتیس 10 اینچ با پایه فلزی $355. نمونه بغلیش هم 5.5 اینچ با پایه فلزی $225 ارزش گذاری شده. ژئود آمیتیس بنفش تیره 22 اینچ پایه فلزی $3673. هر اینچ 2.54 سانتی متر میشه. این الان گفته با پایه 5 اینچ، یعنی اینکه 5 رو ضرب در 2.54 کنیم، حالا 2.5 در نظر بگیریم، میشه دوربر 12 سانتی متر.
اندازه سنگ با پای 12 سانتی متر و $225 ارزش گذاری شد. یا این بغلی گفته 10 اینچ با پایه که میشه 25 سانتی متر، $355 ارزش گذاری شده. و این یکی هم دوباره 10 اینچ با پای فلزی، $400. و بغلیش هم اندازه بزرگی داره، 3600. پس سنگ آمیتیس بستگی به نوع و کیفیت میتونه تو دسته نیمه قیمتی و قیمتی ارزش گذاری بشه و دسته بندی بشه. خب اینم یه نمونه از سنگ آمیتیس، اینم تصاویرش، نمای نزدیک خیلی زیبا و جلا داده شده، برش زیبایی هم دادن که این نمونه بیشتر نمونه‌ایه که برای کسایی که کلکسیونر هستن و موزه دار هستن نمونه خوبی هستش. بریم یه نمونه دیگه ببینیم. اینم یه نمونه دیگه، آمیتیس و کلسیت با بلورهای کوارتز در کنارش. مکانش هم آرتیگاس اوروگوئه. گفتم بیشترین آمیتیس و با کیفیت ترین آمیتیس دنیا اوروگوئه و مکزیک استخراج. البته جای دیگه هم وجود داره، مثل ایران خودمون هم داره، ولی کیفیت آمیتیس های ایران خیلی پایینه و بالا. البته تو مثلا مشهد حتی نمونه‌های خوبی با کیفیت هم پیدا میشه، ولی بالاترین کیفیت برای اوروگوئه و مکزیک هستش. الان ارتفاع 22 اینچ، عرض 19 اینچ، عمق 6.5 اینچ، ارتفاع هم 34 از روی پایه. وزنم 85 پوند، $3673 ارزش گذاری شده. اینم تصاویر خود سنگ، دقت کنین خیلی زیبا، بلورای بنفش. آمیتیس زمانی تشکیل میشه که ناخالصی آهن در هنگام تشکیل بلورهای کوارتز از طریق فرایند هیدروترمال یا رسوب‌های غنی از مواد معدنی در کنار سنگ‌های کوارتز به وجود میاد. و بیشتر آمیتیس هم گفتم تو برزیل، اوروگوئه، البته اینا بالاترین کیفیت رو دارن و جاهای دیگه هم هست که به این کیفیت نیستن، مثل آفریقای جنوبی، مثل ایران. اینم توضیحاتی که در مورد خود این سنگ گفته و محل استخراج، تصاویرش. و اینم نمونه های مرتبط، $375 ارزش گذاری شده. اینجا $2327. برش ژئود آمیتیس 21 اینچی با کلسیت روی پایه فلزی. و اینجا هم دوباره داریم بستگی به اندازه و کیفیت بلورهای آمیتیس ارزش اون سنگ تغییر پیدا میکنه. گفتم هرچی بنفش تیره تر ارزش بالاتر و هرچی بنفش کم رنگ تر ارزش سنگ هم پایین تر. این هم نمونای سنگ رو ببینید، برش هایی که خورده. کوارتز هم هست، ببینید سفیده اینایی که میبینی بلورهای کوارتز در کنار خود آمیتیس تشکیل شده. اینم تصویرش. خب بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. یه ویدیو کامل تو چنل از آمیتیس وجود داره، توضیح کامل، سختی و اینکه اندازه ها، نمونه‌های قیمتی، غیر این و تمام توضیحاتی که مربوط به آمیتیس میشه ویدیو کامل وجود داره. خب این نمونه رو $1420 ارزش گذاری شده. کوارتز و آمیتیس، جمهوری دموکراتیک کنگو، اندازه سنگ 7.7 در 9.3 در 14 اینچ. اینا بر حسب اینچه. کریستال های کوارتز هم در کنارش هست، ببینید از نزدیک
این هم نمای نزدیک، تصاویر خیلی با کیفیت و زیبا از خود سنگ. این هم توضیحاتی که در مورد خود آمیتیس گفته و نمونه های مرتبط. خوشه آمیتیس بنفش تیره 7.5 اینچ $310. اینجا هم گذاشتن خوشه کریستالی آمیتیس بنفش تیره 5.7 اینچ با کریستال های بزرگ $413. و اینجا هم ببینید الان این نمونه چون بنفش کم رنگ تری ارزش پایین تری داره، $209. این هم موارد مرتبط. بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. نمونه های زیادی هستش که اینجا بر اساس اون ظرافت و رنگ و کیفیت ارزش متغیری داره و هرچی کیفیت بالاتر ارزش بالاتر. حالا به این نمونه ها دقت کنیم میبینید که هر کدوم بسته به نوع رنگ کریستال های آمیتیس ارزش سنگ متفاوته. بعضی نمونه ها فروخته شده. این یه نمونه ژئود آمیتیس که 7.8 اینچ بوده با پای فلزی، فروخته شده. دقت کنید این نمونه ها زیادن. کوارتز آمیتیس و هماتیت، منطقه خلیج تندر، کانادا، 2.7 اینچ در 3.7 که در کنار کریستال های کوارتز تشکیل شده. ژئودها و کریستال های آمیتیس $139 ارزش گذاری شده. رنگ بنفش و قرمز تیره. خوشه زیبا به عرض 3.7 اینچ از کریستال های آمیتیس با ناخالصی های هماتیت است که از معدن مونلای در نزدیکی تاندربی انتاریو جمع آوری شده. این هم توضیحاتی که گفته در دهه 1950 ذخایر آمیتیس در حدود 30 مایلی شمال شرقی خلیج تاندر هنگام ساخت جاده کشف شده. این هم نمونه های آمیتیس خلیج تاندر که ارزش های متفاوتی داره. الان اینا به خاطر اینکه بلورای آمیتیس رنگ روشنتری داره ارزش پایینتری هم دارن. مثلا اینا رو گذاشته $67، اینجا $74، $71 و این نمونه هم که اپیدوت سبز $80. و ترکیبات آمیتیس نوعی کوارتز بنفش، یعنی از خانواده کوارتز که ناخالصی آهن، عناصر کمیاب که منجر به جایگزینی های پیچیده شبکه کریستالی می شود. خب بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. و الان نمونه های دیگه هم هست. اینجا $39 و $33 ارزش گذاری شده. این هم تصاویر خود گردن آویز. کوارتز گونه آمیتیس، مکان برزیل، ارتفاع 1.6. یک آویز آمیتیس صیقل داده شده زیبا با ارتفاع 1.6 اینچ شامل حلقه. این جنس از برزیل جمع آوری شده و از سراسر آن رنگ بنفش یک دست دیده میشه. این هم توضیحاتی که محل استخراج گفته و این هم نمونه‌های مرتبط با گردن آویز که از سنگ‌های دیگه گردن آویز ساختن و یا ارزش گذاری به دلار نشون میده. خب تا ویدیو بعدی و یه سنگ دیگه، بدرود.